دوستا السلام علیکم. امروزنا ویلوگ همادوم د دفتر پاکستان پیپلز پارتی هزاره تاون پیش انجینیر هادی اسکری صاحب. امروز از نا پرسان منی که شما دزی پارتی چطور آمدین، در چی خیالات آمدین، اور باوجود قسم محنت شما، باوجود قسمواری شما ٹکٹ هم ملاو نشد، لیکن باوجود چیم شما پارتی را اعلان نکردین، در خلاف پارتی آزاد امیدوار ایسته نشدین. این تمام وجوهات را ما از انجینیر هادی اسکری صاحب پرسان مونی. لیکن یک گپ گفتم و طرف انجینیر موری که ما به حیثیت یک سیاسی کارکن اور سیاسی طالب علم این کار انجینیر هادی را بسیار زیاد قابل تعریف خیال مونم اور اپریشیت مونم انجینیر هادی اسکری صاحب را که اونا یک غلط قدم بال نکرد، بسیار یک مدبرانه فیصله کرد. امیت دیگه دوستا که در منکل مختلف سیاسی پارتیای کلان استا، اونا همیشه موگه که بسیار یک بهترین فیصله کرد انجینیر هادی اسکری صاحب که منکل پارتی یگو غیر اعتباری سیچویشن پیدا نکرد که او برای قوم یا برای اسپوچی یا برای حلقه انتخابی عوام پی 40 که اعتبار از نار مطلب خراب نکرد در منکلی پاکستان پیپلز پارتی دیگه نالی کد خود چم گب مزنی. السلام علیکم. علیکم السلام. انجینیر هادی اسکری صاحب چی الاوال داره؟ شکر الحمدلله. تشکر از شما از چنین می گباره که ما زدم خودون شما هم شنیدین، یعنی یک سوال است، نه صرف سوال از ما است بلکه سوالی پورا ووترز اهل علاقه پی 40 است، عوام پی 40 امی یک خیالات در دلش است که انجینیر در این سلسله چیز گپ میزنه. امیر تفصیلا که دوام شیر کنه. انصافا چنگیزی بیار تشکر از وقت شما کمدین خواستین کمی فکر از مورا، سوچ از مورا قد مردم شیر کنین، قد علاقه عوام شیر کنین، قد مردم ازی شهر شیر کنین دیگه. همونطور که شما گفتین که اینا چطور در پاکستان پیپلز پارتی در تحت کدام سوچ کسته شامل شده و بعد از او مختلف واقعات شد در دوران یک نیم سال. اول خو ما سلام عرض کنم در خدمت تمام ویورز شما، بیننده های زی ویدیوی شما، بلاگ شما و امیدوارم که تمام خوش است، جور است. بعد از او گمیت است که ما خود از دوری اسکول، از دوری طالب علمی یک شوق داشتی که باید اگو قسم خدمت که ما از طرف میتونی برای از معاشره خو، برای قوم خو، برای علاقه خو در هر حد را که باشه باید ما مور انجام بدیم دیگه. در تحت امزو سوچ بعد از تعلیم حاصل کردو که ما رفتی در ملیشیا کستا که هایر ایژوکیشن خو ما از اونش تعلیم ختم کرده واپس آمدم در پاکستان دیگه. با مشوره دوستا برادرها تمام کستا تمام مشوره کرده امیر فیصله کردی که نه ما باید اگر میخوای یک قسم کار بتنی، یک قسم خدمت قوم و علاقه بتنی، برای ازو ضروری است که باید مو حصه یک سیاسی جماعت باشه و برای ازی که مو در پاکستان پیپلز پارتی شمولیت کردی بسیار دوستای خو رشتہ دارا سلام مشوره کردی که آیا مو کدام سیاسی جماعت بوری شامل شدیم که مو بتنی توسط ازو پارتی مو برای علاقه کار بتنی، برای ازی شهر کار بتنی، برای ازی صوبه اگو قسم حصه خوانده نخته بتنی دیگه. تمام اکثریت کستا امین مشوره داد، باز خود مون کستا فکر مامی بود که باید مو دگو ایتر سیاسی جماعت بوری که او در سطح پاکستان سیاست کنه منی ازو گو قسم مذهبی، قومی، لسانی تعصب نباشه، تقسیم نباشه دیگه. مو بعد امزی سوچ بچار فیصله امیر کردی که باید در پاکستان پیپلز پارتی مو شامل شدیم چونکه یک خو در منی جمهوریت پاکستان این تاریخ گواه است، اسی تاریخ است که در پاکستان بسیار که کونه تاریخ در پاکستان پیپلز پارتی هی است و برای در سطح پاکستان که ما سوچ کنی برای جمهوریت، استحکامی جمهوریت، برای بقای جمهوریت او قربانیه را، او کوششه را که پاکستان پیپلز پارتی قایدین چی از
قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو گرفتار تا شہید محترمہ بے نظیر بھٹو بعد ازو محترم صدر پاکستان آصف علی زرداری و ازو بعد امیتر چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کہ نا یک تاریخی قربانی دادا برے ازی جمہوریت کہ باید ازی ملک جمہوریت قائم باشا و امتر سوجی خود قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کی وہ پارٹی دے بنیاد ازو جو شد کہ ای پارٹی عوام استا ای دا طاقت عوام یہ پارٹی جور مشا و ای پارٹی یہ منشور شمیہ کہ برے عوام برے مظلوم طبقہ برے ملازمین برے کسان وغیرہ وغیرہ باید دی پارٹی حق نمائندگی زنار کنا و حقوق ازنار باید فراہم کنا دیگا دا تحت امزو سوچ ازنا یم دا تاریخ استا کہ از دور خود شہید ذوالفقار علی بھٹو دا پاکستان کستا تمام مظلوم طبقہ را حقوق شی گدو شروع شد برے مزدورہ ملازمین وغیرہ کستا امی یونینا وغیرہ کی جو شد از دورم سنا تمام فیکٹریز لگی کہ باید ان جی ملازمین باید بورا برسر روزگار شنا و امو ترکی دبین زی ملک دبین معاشرہ دیگه باید امی تمام سرمایه دارا نظامی باید ختم شنا تمام برابر شنا ملازمین باید حق شده شنا دیگه امزون جی گرفته تا شهید محترمه بے نظیر بھٹو را اونا خودون چی کلان ترین ثبوت قربانی زنایا کی اگو قسم دل نکت وقت کی بلے دا پاکستان ایک ماشاءاللہ نافذ شد ایک ڈکٹیٹر برسر اقتدار ما قد زنا نکت کہ اگو دل کنے بری ذات خو بری خاندان خو استاد شد بلے امزو گپ خو و آخر شی نتیجے شی اونا را پانسی دا شہید کت بعد ازو دختر شی دختر مشرق مگا شہید محترمہ بے نظیر بھٹو اونام دمزو سوچی بابے خو شہید ذوالفقار علی بھٹو بلی امزو گامزن مندا امو نشان ازنا را پیش بود تاو روز را کی اونام شہید شد دیگا ازو بات دور پاکستان پیپلز پارٹی یز 2008 تا 2013 را حکومت چی بود دا وفاق ہم دا صوبہ ہم دیگا دزو دوران ہم کستا برے پاکستان اگر اگو خاص پروجیکٹ شروع شدہ کہ وہ برے دور دراز عرصہ اونا فکس کدا دیگه دمزو دور 2008 تا 13 شده که منی زو امی گوادر یا سی پیک پروژیکٹ کستا که این روز تمام هر حکومت که ما یه کریډیټ زور کوشش مونه کی دیگه که مو برای سی پیک برای کامیابی زو اینه قصکار کرده لیکن یم د تاریخ است که اونمو سی پیک را که آغاز کرد قچین ڈیل کرد اونموز کوششای آصف علی زرداری شد به دور صدارت چی و بعد ازو برای زی پسمانده صوبه بلوچستان چون که متعلق هم زی صوبه هستن آغازی حقوق بلوچستان بعض صوبائی خود مختاری 18ویں ترمیم دیگه اینا تمام از کوششای پاکستان پیپلز پارٹی کی اونا درست سوچ کده بود که بسیار دودراز نتیجه دیگه برای ملک دیگه امی تمام کارای از اینار که مو دیدی باز دبین علاقایی ستا که مبایی دبین علاقه از مو 1058 علمدارود د دو جای مو زندگی مونی دبین امزی دو علاقہ د تاریخ ہمیشہ ممبر قومی اسمبلی کست از مختلف کلان سیاسی پارٹیاں دا صوبائی اکثر امیت بودا دیگه دبین امزی تمام سیاسی پارٹیاں کی مو سوچ کنی فکر کنی کارکردگی شرا دبین ازی علاقہ اگر اگو کم بیش کار کدا وہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی ہی کدا بسیار مثالائش موجود استا کہ مثل کی 2058 شہید محترمہ بے نظیر بھٹو اسکول جوڑ کدا اینجی چند منٹ ٹیوبویلز لگی اینجی برے قبرستان از مو 2058 کستا اونا پیسہ داد کی 1.5 ایکڑ زمین گرفتار تایم روزرم کی مو اموات کو دفن مونی انمو زمین از پیسے پاکستان پیپلز پارٹی کستا دشده بود دیگه امیتر دلم دارور کستا بسیار پروژیکت بسیار کارا ہے کہ تمام توفیق پاکستان پیپلز پارٹی بودا برای ازو علاقہ و بینی دیگه پارٹی آگا موسیل کنی اگو کس شاید اگو دنا کمبے بجلی منزدہ باشد ازو علاقہ دیگه اینمی تمام کارکردگی پاکستان پیپلز پارٹی را بسد پاکستان هم دا علاقه از مو هم مو اینار سوچ کدی مو تحت امزی سوچ دا پاکستان پیپلز پارٹی شامل چیده و بعد ازو بعد از شمولیت از مو یہ محبت ازی مردم علاقه از مو استا یہ کہ اونا بلی از مو اعتبار کدا یقین کدا کہ اونا ہر روز مو اگو شمولیتی پروگرام داشتی مردم جوک در جوک کمات کدا از مو ہم سفر شد دا زی نشان دیگه شکر الحمدللہ امروز مو دا ازی علاقہ پی بی 40 بسیار بہترین طاقت جو شده میرا دوستای مو قبول مونا مونا بلکی مو سیاسی دشمنای مو مخالفت سیاسی مخالفت طریقه رزنا
همونام کسته میر اکسپت کنه که پاکستان پیپلز پارتی امروز در پیلی 40 در خوب پوزیشن است. دیگه بعد از او که بای در بابت امزی یک نیم سال که مو پاکستان پیپلز پارتی بودی دیگه بازم علاقه وام گواه است بغیر گو عهده بغیر گو سیٹ که پیش از مو بوده شه مو دمزی حالت خو بسیار کارا کردی برای ازی قوم چندین دفعه اسلام آباد کراچی کجا کجا مو رفته دوره کردی قد دوستا قاتی اترن که مو تنا رفته باشی تمام دوستا گواه است منی سوشل میڈیا اندر ریکارڈ است که در اسلام آباد رفتی زول امو شاهده رضا اگو فوتبالر از مو که طرف یورپ رفته بود از دنیا رفته بری جنازه اردو یم زنا الان کی کاری محکمه اسپورتس بوده دیگه مو رفتی قد مختلف وفاقی وزرا ملاقات کردی و من ریکارڈ است که اونا اسپیشلی ساجد توری صاحب وفاقی وزیر اوورسیز پاکستانی بود اونا بسیار اهم رول ادا کرد منیزو دیگه اونا بری جنازه اردو یزو فورن منسٹری کانٹیکٹ کرد تمام انتظامات چر مکمل کرد بعض در کراچی که ما از کراچی تا کوئٹہ رم تیمزی اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن است که امبولانس مهیا شد از اول خب بایر تیکت کرده بود لیکن چون که فلایت کنسل شد از بعد توسط امبولانس جنازه زنا را آوردی تا خانه شهر رساندی دیگه اینی کارا مو بغیر گو سیٹ یا بغیر گو ودا کرده بعد از او برای برادرای از مو دوستای از مو که زی ملک ده برو است برای زنا کم دا فامیل خره ویزیت نمیتنا دزی ملک گنار ویزا نمیدیا برای ویزی از نام کستمو بسیار تگداو کدی فورن منسٹری چند فرافتی خودی چیرمن پیپلز پارتی و فورن منسٹر بود جناب بلاول بھٹو زرداری اونار اپلیکیشن دادی دیگه چونکی ریاست کستا پالیسی شی یک نفر کستا پالیسی را جوړ نمیتنه و مکمل منیزو چند اداره کستا انوالو است دیگه منیزو کم بیش مشکلات بود و مو امید داشتی که انشاءالله منیزو مو گو کامیابی حاصل میتنی لیکن چونکه ٹائم بسیار کم بود اینا بری چند ماه ده بود برحال لزومو مکمل کامیابی حاصل نتنیستی و بعد از او برای ملازمت به وفاق امور رابطه کردی مختلف منیسٹرز مور وعده شد بعضم مجبوری مو بود که ٹائم کم بود نشد دیگه برای آینده مور یقین دهانی کرده که انشاءالله تعالی اگر در وفاق حکومت پاکستان پیپلز پارتی بایا دیگه امو منیسٹرز و ناقض مو وعده کرده که انشاءالله مردم از ازی علاقه را در وفاق ملازمت داده مشاوره شی بعد از او اینجا در بین علاقه که چند مسائل بود اسپیشلی امی تیمی بینظیر انکم سپورت پروگرام که برای غریب خاندان است برای از او خواتینی که مستحق باشه برای از اونا مو یک کوشش کردی یک اپلیکیشن دادی تیم از اونا را آوردی امی دزارتاون او تیم دفتر مو در شوکت استاف بود که تقریبا داروز اینجا اونا کار کرد خواتین را رجیستر کرد برای از او امدادی بینظیر انکم سپورت پروگرام اونا لیکن امین جی نزدیک منی خانه خو رجیستر شونه و امزو امداد از نام مستفید شونه دیگه از او بعد منی از علاقه چونکی مسئله او بسیار اهم مسئله کلانترین مسئله ایتیم چونکی دمانی از او امو غریب طبقه مم کسته ده مشکل است اونایی که کم بیش دارم بریز نام ده گرمیا کسته بالخصوص بسیار مشکل جور میشه که فی تینکر او ده 8,000 کر مرسید بعد از او کسته ای نام نهاد چه کدارا کسته که مورا او فراهم منستوری کنیکشنز دیگه اینا مار روز که دل شد فیس زور بال کنه 50-60,000 روپیا کنیکشن فیس بگیره دیگه قسم اینا از خود منمانی شروع کرده بود مو آخر مجبور شدی پریس کانفرنس کردی اداره را اپروچ کردی لیکن چون که گو ریزلت مو بلاو نشد مو یک درنه اینجا بایپاس دادی تمام الیان زی علاقه گواه است که اونزو روز بعد تنگی او فیش امو ریٹ شی امو 2000 هی مقرر منده بسیار مناسب ریٹ است بعد از او برای فیسی امی کنکشن های او را که 500 روپیا اونا اضافه کرده بود برای از او مو دیمان کردی که باید او را اینا امسال اضافه نکنه هر روزی تاز مرزی خوبال نکنه یک ٹائم فریم باشه که این قص سال بعد یا این قص ماه بعد مو فیس پر کم بیش زیاد منی دیگه امور مو کوشش کردی امورم کسته اونا پابند کردی که اونا امو فیس 500 روپیا زیاد کرده پس کم کنه لیکن چون که یہ ٹھیکیدارا یہ مافیا بسیار طاقتور جوڑ شده در بین زی علاقه مختلف پارتیای مو در اونا سپور مکرد دیگه اونا باز دمزو چیز که اونا کامیاب شد مردم هم که مو خاص چیز نکرد که مو برای زبال استاد مشدی خلاصه باز زمین جی شهید محترمه بینظیر بھٹو اسکول است در زارتاون که در 12 سال غیر فعال منده برای ازو مو بسیار کوشش کردی تگوداو کردی تمام خبر در اپلیکیشن های مو موجود ہے پیش چیف سیکرٹری ایجوکیشن وغیرہ کہ مو اگو قسم دیتنی که مو را فعال کنی تاکہ چند صد
بچے غریب مو بورا منجی مفت تعلیم حاصل بیتنا و انشاءاللہ تعالی وہ دی سال نو مور وعده شده که انشاءالله او در هر صورت فعال منی مورا بغیر از او بسیار کارهای دیگه بود بغیر اگو سیت بغیر اگو عهده مو کده و اینالی چون که الیکشن ما د الیکشن پارتیا کستا بریشی امتحان شروع میشه و بالخصوص او پارتیایی که از یک حلقه دا 12 نفر کاغذات جمع مونه برای الیکشن امیدوار جور میشه دیگه او پارتی از بین از او دا 12 نفر باید یک نفر را تکیت بدیا دیگه برای از او بسیار مشکل مرحله مایا که باید اونا چطوری فیصله کنه لیکن مو چون که یک امید داشتی توقع داشتی مور از طرف پارتی قیادت هم وعده شده بود که تکیدی حلقه پیلی 40 از مو است و اموتر مو بازم شکریه از اونا را ادا مونی به حیثیت تنظیم که منی از او مختلف پارلمانی بورد جور میشه د صوبه هم د مرکز هم و اونا د صوبایی پارلمانی بورد مو بالکل نام از مور ریکمند کرده بود مرکزی پارلمانی بورد را بریش سین کرده بود که از پی بی 40 نه فلانا کستا مو تیکت باید شده و بعد از او مرکزی پارلمانی بورد اونجی چند عهدهدار اونا مرکزی لیڈر میشیا اونا امور فیصله اونا کیا یعنی درست ہے نا آخر اونا فیصله کرده بود که حلقه پی بی 40 تیکت شی مورد دیگه نام از مو فاینل شده بود لیکن دزی دوران یک بدقسمتی بود یا چیز بودی که ایتو شد که مو لیست پیش از نه پیش از چند پیش شد دیگه یا لیک شده بود یا رقم بود خلاصه تمام خبر شد که کدام حلقه کی تیکت داده کدام حلقه کی نداده دیگه اونا رو که نداده بود اونا تا کدام شروع شد کوشش شروع کرد که باید اونا رو بدیا دیگه منی از او تا آخری روز را نام از مو سر فهرست بود تیکت از مو بود لیکن مسئله یک جای اینج پیدا شد که از حلقه سردار آجی عمر گرگچ اونا امو حلقه آبایش کستا برای قومی اسمبلی چون که اونجا جنرال قادر بلوچ هم کستا در پارتی شامل شده بود دیگه ته تمزی امید اونا را خندانی کرده بود که زی حلقه اونا تیکت میدیا دیگه اونجا مرکزی پارلمانی بورد فیصله کرد که باید جنرال قادر بلوچ تیکت میداد و چون که حلقه سردار آجی عمر گرگچ است اینا اونجا بسیار استرانگ ووت بینگ داره چانسیسی جیت کدوشی بسیار زیاد بود دیگه بس پارتی قیادت اینا را اپروچ کرد که مو جنرال قادر بلوچ تیکت میدی لہذا مو شما می درخواست کنی که شما در حق از اونا کس دستبردار باشین اونا حمایت کنین به الیکشن تا اونا کامیاب شدن اونا به امور قبول کرد چون که پارتی قیادت ریکوست کرده بود دیگه باز اونجی اونا یک ریزا ریکوست باز اونا کرده از طرف کو که وزیر حلقه درست ہے اما بچیشی سردار زاده سمت گرگچ از پی بی 40 کس جمع کرده بود چون اونا بعدش هم از این چی وفاقی وزیر ایمنه الیکت شده دیگه تاریخ داره اونا دیگه باز مرکزی پارتی قیادت کستا در تحت مجبوری امی تلخ فیصله رونا گرفتن که بچی از اونا را تکیب داد و دجایز مو اینجی دالم دارود بازم حضرت قوم رونا نمایندگی داد که سید داود آقا را اونا ظلم دارود تکیب داد دیگه باز مو چون که این آخری روز امی فیصله شد دوستا قد از مو بسیار زیاده کارکنای پارتی زی از پیپلز پارتی زارتاون استا عهدهدارای مو استا دیگه مو باید اینا را کستا سوجی زینار کنی سوجی علاقه کنی سوجی قوم کنی اگر ما صرف سوجی از خود خورم مقدم ذاتی که ما باید سیٹ بگیرم یا ما باید دو سیٹ برسم دیگه ما میتونستم که گو پارتی دیگر گورم شامل شدم فورا تیکت بدم از طرف مختلف پارتی ها مورا پروشم شده بود اگر چون که شما تیکت نداده باینی یک روز چه مسته مو شما تیکت بدیم لیکن مو فکری ذات خونه مکدیم مو برای مفادات زی قوم برای مفادات زی علاقه برای چون که کارکنای خرابید مو در اعتماد بگیری دیگه مو امیر فیصله کردی که د جمهوری انداز د بین پارتی مو باید احتجاج کنی کار کنی یہ مو حق داره در سیاسی پارتی مو خوبصورتی زو سیاسی پارتی که مو جمهوری پارتی است یہ امیه که باید مو عهدهدارایشی کارکنایشی د مرکزی قیادت کو صوبائی قیادت کو آواز پرسنده بتنه احتجاج بتنه برای حق کو آواز بال بتنه دیگه رته دم زو مو پلانینگ کردی که مو باید احتجاج کنی تمام کارکنان با مشوره تمام عهدهدارای پارتی و مو به حیثیت آزاد امیدوار کاغذات کو جمع کردی تاکہ یہ صرف بلی بود مو احتجاج کری کار کنی دیگه وہ مقصد نبود و بعد از او پارتی کی خبر شد که مو قسم ناراض است یا تحفظات داره گله شکوه داره اونا از طرف صوبه مو را اپروچ کرد فون میمد برای مو از طرف امیدوارا که اینج دو امیدوار است اونم در دروازه میمد هر روز بعض از مرکزم کستا مو را اپروچ شد که ریکوست میکرد که شما امو ناراضی دور کنین پارتی امیدوارا از مو حمایت چی کنین
مو ضرورت شمار داره دیگه مو همیشه شما قوم را خصوص از قوم را مو اون کده پاکستان پیپلز پارتی در هر وقت شما خود مو بودین و مو خود شما بوده یک ریکارد است دیگه در تید موضوع باز مو چونکی امو گله شکوه خرد در مرکزی قیادت رسندینه بودی در صوبایی قیادت هم و چند مطالبات مو داشتی که مطالبات برای زی علاقه بود برای ذات مونیه که مو باید اگر پاکستان پیپلز پارتی در صوبه یا در وفاق اینا در مزید بعد الیکشن 2024 که اینا در حکومت مایا دیگه اینی مشکلات زی علاقه را مو صرفی امیدوار نمیگیریم مو پاکستان پیپلز پارتی را میگیریم اینی مسائل از مو باید حل شونه چاہے وہ مسائل از مو تعلق سے صوبہ است یا وہ مسائل از مو تعلق سے وفاق است دیگه در دو جای باید پارتی مو را سپورٹ کنه سپاروس مسائل از مو را حل کنه مرکزی قیادت مو را یقین دهانی کنه دیگه اونا امیتر مطالب گله شکوه از مورم گوش کرد مطالبات مورم کستا قبول کرد مور یقین دهانی کده که تمام مسائل که شما گفتین بالکل سیریس مسائل است انشاءالله تعالی حکومت پاکستان پیپلز پارتی کی بایا این مسائل شما را در اولین فرصت بریشن کوشش مونی حل مونی دیگه منیزو مسائل چیز است که رزی علاقه مو تعلیمی اداره نداره اسکول باشه کالج باشه یا مختلف یونیورسیتیز اگو کمپس شما اینجا باید داشته باشی و بعد از او مسئله او بسیار کلانترین مسئله یک برای هر شعبه زندگی که تعلق داره اونا در زی متاثر میشه خصوص در گرمیا دیگه میتر مسائلی که دنیا خبر داره که پاکستان در منی اسپورتس اگر گو جای نامش روشن مونه در منی انٹرنیشنل میدان باشه یا در درونی پاکستان وہ دخترو و بچای حضرت قوم است بسیار بهترین نام پیدا کردن بسیار کلان کامیابی سرخرویی برای قوم از مو است برای صوبه است برای ملک است باوجودی که اونا یه جگو قسم از طرف حکومت برای اونا وسایل فراهم نموشه گراوندز نیه اسپورتس کمپلکس نیه دیگه این نرکستمو منی مطالبات کشته که باید زی علاقه اسپورتس کمپلکس و گراوند باید جوړ شونه و بعد از او برای سیاحت هم میتر د منی مت خلان آبادی بلکه د زی پورا علاقه است اسپتال بسیار کم است یک بی ام سی ټوټل د او دیش کس رسیدگی نمیتونه و بعد از او بغیر زی دیگه بسیار مسائلی دیگه مو داره که تعلق شد وفاق است اونو نارم کستمو نار گفته که انشالله اونا مو یقین دهانی کده که د وفاق اگر حکومت پاکستان پیپلز پارتی امات انشالله تعالی این مسائل از مور کسته اونا حل کده دیگه امی تمام مطالبات از مو که منظور شد چون که مو د خلاف پارتی رفتنیم نبودی مو از پارتی رمیله کدی نبودی بالکل سوچ از مو نبود مردم شاید مور فکر مکرد لیکن بعضا مو بلا شکوه خراسان دی مطالبات که منو اوگدی دیگه اونمو مو ایسی از پاکستان پیپلز پارتی هسته و انشالله در آینده هم ممنی بغیر یگو ازی که مو رسیت بیدیخ مو هستی اگر ندمونی یگو بینیزی و قسم شرط نیه ایه که مو از پارتی حقی عوام خرا حق زی علاقه را مو میخریم مو اگر ای علاقه مو را اگر حقوق فراهم نشنه مو خلاف شی جمهوری انداز احتجاج مونی آواز قبال مونی زونا میگریه انشالله یقین داره یک مقام مو زی منیزی پارتی پیدا بیان شکر دیگه امزو بابت باز مو امیدوارای زی پاکستان پیپلز پارتی را مو حمایت کرده که برای قومی اسمبلی جناب آجی رمضان چکزی است و میتر برای صوبایی اسمبلی سردار زاده سمت برگیج است دیگه اردو امیدوار خیلی انشالله مو حمایت کرده و مو تا آخری حد را کوشش خیر مونی که مو باید اردو زینا را کامیاب هم کنیم و بعضی دوستان مگه که اونا چون که تعلق شد قوم از مونی مو باید اونا رو ورد ندی فلانیش افغانه فلانیش بلوچ است دیگه مو بالکل د خلاف ازی امزی خاطر است که مو منی پیپلز پارتی اندک منی زی قوم پرستی نیه فرقه پرستی نیه زبان و لسانی چیزا دتیت ازی است پارتی جو نشته تمام اقوام تمام مذاهب از تمام جای پاکستان بسیار خوب گلدسته جوړ شده تمام اقوام اسی زی پاکستان پیپلز پارتی جوړ شده دیگه مو منظور مو یه که مو باید بینی قوم خستنهایی بکنه مو ازی قوم پرستی و فرقه پرستی بشونیم ما اگر رفتم در پاکستان پیپلز پارتی شامل شدم که مردم مگه که پارتی غیر قوم است بیگانه است آیا ما وقتی که دزور رفتم ما حاضر بودم خیلی کدم ما مرا گو کس میتونه که حاضر بودن مبور کنه که تو حاضر نیی بالکل د فخر ولی قوم کو فخر بونم که ما حاضر هستم و اینمیتر منی مذهب مم کستم ما بالکل شیعه هستم
در هر جای در فخر ما میگیم که ما شیعه هستم، لیکن او قوم هزاره بودن یا شیعه بودن از ما، هزاره بودن از من من خود مسته و شیعه بودن هم او بین از ما و بین پروردگار مسته. ما چی رقم عبادت زورمونم دکودم طریقه مونی دیگه از این مور کس بور نمیکنه. مو از او کس ضرورت هم نداره یک سرتیفیکت بگیری که آیا ما حضره هستم یا نیم یا ما شیعه هستم یا نیم. ما خود ما بسیار در 15 سال قدر مذهبی جماعت هم مندم که مذهبی جماعت بود دیگه. یعنی منظور از مو مقصد از مو اینمیه که مو باید قوم خود از تنهایی بکنیم. مو قد دیگه اقوام امو امن محبت بایی چاره را عملا کستا دنیا را نشان بدی که مو امن محبت بایی چاره میخواهی. امن محبت بایی چاره چطور میشه که مو را عملا ثابت کنی که مو باید قد دیگه اقوام سلام دعا داشته باشی. مو قد دیگه اقوام د غم و خوشی یک دیگه خو شریک باشی. اونا د گو مشکل اگر خدا نخواسته بلی از مو بایا اونا قد از مو استاد باشه و اگر بلی از اونا بایا مو باید قد از اونا استاد باشه. اگر چی مو رضایت گو کلان طاقت نی بسیار تعداد کم داره د وین زی شهر مو دیگه اینمی تر باز مو از این شهر که بوشونی د دیگه جایای بلوچستان گبوری تمام مونا است، پشتون است، بلوچ بیلت است دیگه. مو بالکل ضرورت از نداره قد از اونا برادری میخوای عملا میخوای به بنیاد برابری میخوای. مو رفته خدا نخواسته غلامی از اونا نمونه. مو د پهلوی از اونا موجود بوده و حقوق را مو میخوای حاصل کنی. و اینمی تر که مو دمزی دورانی 20-25 سال که قتل عام شدی ما د فکر از خود ما کلانترین مقصد دمزی بود که باید مو را اینجی نقصان میدیا. نقصان یکی که بسیار مردم مور قتل کرد. بعد از او کستا مور محدود کرد دبین دود نکن که مو یک خو دوستای مو برادرای مو قتل شد از دنیا رفت. و دویمنا نقصان چیه که مور معاشی تو پرونا قتل کرد. مو این روز محدود شده من دی دبین دود نکن دود نجل که مو از این جل بوشودورم مو سوچ نمیتونی که مو بوری دگو جای دیگه بلوچستان کاروبار کنی. و اینمی تر دیگه اقوام اونا که میخوای باید از رټاون یا دلمدار روډ اونا مزار د فکر نه کیای ما مونږ ګورم نه اگو قسم باندې نقصان ملاو نشنه دیگه اینی چیز رو میخوای ختم شون از بین از شهر. امو قرآن شهر کویتا کی 25 سال پیش بود امو باید دوباره جوړ شونه. یعنی بلوچستان امو تو دوباره امو تو صوبه جوړ شونه که مو برادرای مو بوره د خوزارم کاروبار بیتنه د گوادرم بیتنه د چمنم بیتنه دگو دیگه جای بلوچستانم امو تو دیگه اقوام مقدره که باید بالکل اینجی امو کاروبار مونه زندگی مونه مو مخالفت زنار نکنی. و این چیز را در نظر از ما بسیار مردم موگه که مو دیگه را نمیخواد. مو تمام چیز کسته باید اختیاری حضره خود چی باشه مو دیگه را قبول نداره. و اگر ما این برای برادران مگم تمام شون یک گوزمار کم بلیش فکر کنیم که در بین از این شهر دی چند لگا آبادی خو پورا صوبه را میله کنیم. این شهر را که مو بگیری اگر مو دیگه برادر اقوام را مگی مو اونار مو نمیخواد امیتر اگر اونا تمام شی ضد کرد به خلاف از مو اونا همی چیز را گفت که مو شما را نمیخوایی و از مو در کجا شونی مو چطور بوری بین از شهر کاروبار کنی ملازمت کنی تعلیم حاصل کنی دیگه مو باید این چیزا را ایلا کنی. یہ قومی سوچ مذہبی سوچ کی دشمنی پیدا نہ بین مختلف اقوام مختلف مذاہب این چیزا را باید مو رد کنی و هر کسی کار کنه مو باید خلاف شستات چنی که مو را از دیگه اقوام جدا نکنی. مو را بین مو دشمنی قومی و مذهبی پیدا نکنی دیگه. اینمی فکر از مو بود اینمی سوچ از مو بود که مو بین از پاکستان پیپلز پارتی کلانترین سیاسی جماعت پاکستان است. صرف امروز نه در دوران 56 سال دیگه انشاءالله تعالی مو پر امید است که در صوبه بلوچستان هم حکومت پاکستان پیپلز پارتی مایا و اینمی تر در وفاق هم حکومت پاکستان پیپلز پارتی مایا و مو بسیار دیگه کلان سوچ داره که انشاءالله تعالی مو کوشش داره که توسط نمزی پاکستان پیپلز پارتی نمایندگی حاضره قوم در سینیت هم باید شونه نمایندگی از حاضره قوم در قومی اسمبلی باید شونه و اینمی تر خواتین مخصوص نشسته است و دیگه عهده است. اگر مو در بنیاد قوم رفتی تمام مو که مو پاک مو یک حاضره یا مو تمام مو یک حاضره یک شونی دیگه مو آخری چیز را که مو حاصل میتونی و دو دونه صوبایی سیٹ است که قد از دو صوبایی سیٹ مو هیچ کدام کار خرا از حکومت گو نمیتونی مو مسائل حل نمیتونی و بالخصوص او مسائل از مو که تعلق شی از وفاق است دیگه. مو وقتی که در بین صوبه رفتی حکومت جور موشه بازم وزیر اعلی بلوچ است گورنر پشتون است مو محتاج از اونا موشی. اگر مو از اینجا دویم پیدش چشی همینا مو را محتاج از اونا موشه. امیتر در وفاق اونجا امکان نداره که
گو وزیر اعظم جوشنا یا گو وفاقی وزیر جوشنا بسیار مشکل ہے دیگه مو بعضم وفاقم کی بوری بعضم باید پیش جو بلوچ پنجابی سندھی پشتون بوری پیش ازنا زاری کنی حقوق خراس چی بخوای دیگه تیم کی مو وزیرای مو نمایندای مو بور پیش ازنا مو به حیثیت یک کارکن یک پارتی اگر رفتی پیش یک گو منیسٹر بلوچ یا منیسٹر پشتون یا پنجابی یا دیگه برادر اقوام که مو بوری استاچینی برای حقوق کو دیگه بنی زو چیز ایدا امیر مردم مرموگا شما موری پیش بیگانه صرف مو نموری دو نماینده آخری زور از مو یک مو کامیاب کنی امو دو نماینده مو آخر مجبور مشک ده پیش هم زنا بورا برای مسائل کو برای حقوق از علاقه کو دیگه اینمی سوچ مو بابت از پاکستان پیپلز پارتی است یک چیزی دیگه که کارکردگی نماینده برای علاقه بالکل هر کس هر فرد از معاشرت برای علاقه خود یک روپیه مگر کار کنه مو به یور اپریشیٹ کنه تعریف کنه که فلانا اینه قص کار کنه اگو قسم فایدهش دزی معاشره رسید و وقتی که مو یک آدم را نماینده الکت مونی او را رئی مونی ده اسمبلی دیگه مو صرف او را برای ازیر اینا مسئله از مو روز کدوم نیه مسئله از مو گلی نیه مسئله از مو ای اسٹریٹ لائٹسو مثال نالیا اینی چیزا نیه مو یک اگو قوم کی ترقی مونه او اولین چیزی منی زود کدار آدم تعلیم اگو قوم اگو معاشره اگو ملک ترقی یافته میشه توسط تعلیم هی میشه اولش دیگه مو د بین زیل حق تعلیم اداره ضرورت داره و بعد از او بسیار مردم از مو علمی ترسته که اونا امو فیسی 2000 3000 اگو پرایویت کلینیک را افورد نمیتونه اونا نمیتونه که یک رکشه را د 500,000 روپیه کرایه کنه بوره د سیول هسپتال را یا د بی ام سی را بوره برای علاج خصوصی مو بین زیل حق منجی باید مفت سہولیات برای علاج کستا باید فراہم کنی اینار موگا کار مو امیر موگی کار هر کس کنه مو تعریف شدی و بعد از او مسائل کی وسایل برای سپورتس مثل کمپلیکس باشه گراوند باشه امیتر مسئله او باید حل شونه یعنی میتر معاملاتی شناختی از مو که مو بسیار کلانترین مسئله جور شده اینجی بسیار مادرای مو بزرگای مو سفید رشای مور سالها کستا دزی اداره نادره و پاسپورت آفیس مور ذلیل موشه دیگه اینی چیزا باید نشونه مو هر نماینده مو که اینی کار کنه مو نار اپریشیت مونی تعریف شمونی هر کس باشه و هر کس که او بگه ما کار بدو مگر این کارار نکده باشه دیگه مو کار نمودی مو کار کردگی نمودی مو بالکل قبول نداره که صرف روز جور کنه یا نالی جور کنه بگه مو دا 5 سالی کار بده بری زیلا کار او کار مو گفتنه میتونی کم از کم دیگه اگر مو مرزش بسیار مهربانی دوستا که شما این ویدیو را توق کردین خیالات انجینیر هادی عسکری را اشیا آگاهی حاصل کردین و بسیار زیاد تشکر شما انجینیر هادی عسکری صاحب بسیار قیمتی کا باز دین اگر کس بفهمه و بلیزی کا بابور کنا دوستا علامہ اقبال مگا افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ مو باید کی یک عادت منکل خو هر کدام از مو بندازی که مینگرنی یگو بچی از مو یگو آدم از مو یک ذره وریم یگو صلاحیت داره مو او را حوصله افزایی کنی مو او را پذیرایی کنی مو او را دیسارت نکنی باید کی چرا این عادت از مو است مو همیشه بچای از خود خورا یگو ٹیلنٹ از خود خورا بجای کور پذیرایی کنی بجای که او را خوب گبا زده او را مقام شبال ببری بجای که او را مالی و جانی تعاون کچی کنی او را مو یگو تر گبا میزنی که او یکرتام زو کار بچی باید دیگه انجینیر هادی عسکری صاحب را ما بسیار زیاد حوصله افزایی شدیم که واقعا این عمر شی و قسمی است که ماشاءالله گبایشی بسیار پخته گبا بودک دوستا ما خود از ما یقین ده بله انسانیت دارم بله اقوام بره فرقه بره ازی چیزا ما زیاد انسانا را تقسیم خوش ندارم مثل که مو مردم را مگه که مو یک شونی مو خدا چی کار شونی فرض مثال مو یک مشی یا یک کشونی مو اینج کدام سلطنت جور میتنی یا مو اینج کدام صوبه جور میتنی آخر شی و نمو هرچند که یک شونی به قول انجینیر هادی عسکری صاحب آخر شی مو 2 سیٹ بردنی او 2 سیٹ تور یک سنیٹر هم داده نمیتنه
دیگه بسیار یک واضح دلایل داد انجینیر هادی اسکری برای قوم، برای جوانا، برای فهمیدگی از اونا که باین در کلان پارتی ها منسلک شونین. کدامزی پارتی های کلان اگر شما وفا کنین، امینا اگر شما اونا را یک سیتی ام پی ای هم ندین، صرف وفا کنین، اونا شما را شاید از خاطر وفای شما سنیچر بیده، از خاطر وفای شما را ترجمان وزیر اعظم جور کنه، کوارډینیټر هست، هزار و دوی تر چیزا هست که کلان پارتیا کده شما میتونه خود خورا از دوکه، از فریب، از این چیزا دور بیلین دوستا. این چیزا انسان را تقسیم در تقسیم کده، از یک دیگهش دور مونه. ما تمام اولاد آدم هسته، هر قوم هسته، یگو سفیده، یگو سیاه، یگو یک زبان داره، یگو یک زبان داره، یگو علاقهش یخه، یگو علاقهش گرمه، یگو علاقهش برفباری والا، یگو علاقهش بارندگی والا. از این چیزا بین انسان ها باید یگو فرق پیدا نشنه. دوستای گل، بسیار یک بهترین انترویو شد که انجینیر هادی اسکری صاحب ایام الیکشن است. می تو کوشش منم دیگه کندیدیت ها که این وقت برای الیکشن استاید از نام رساییشون و فکر و نظر از نارا ما دم شما بیرسندنم. اینمی مقصد از ما است که ویدیوهای خوب تو جور کنم برای شما، ویدیو تو کردین. از دوستا گزارش است که خودون شما، دوستای شما، فیملی ممبران شما امی یوتیوب چینل از مر لایک کنین، سبسکرایب کنین و بیل آیکن چی ضرور دین. بسیار زیاد تشکر دوستا. خدا حافظ.